تو این سوال یه تیر داریم که 3 تا بار 250 کیلو نیوتنی داره بهش وارد میشه و صورت مسئله میگه اگر تنش مجاز عمودی 160 مگاپاسکال و تنش برشی مجاز 100 مگاپاسکال باشه، با در نظر گرفتن اینکه بخوایم سطح مقطع این تیر یا ابعاد اندازه تیر به صورت اقتصادی باشه، یعنی کوچکترین سطح مقطع رو براش بتونیم انتخاب بکنیم، میگه که این کوچکترین سطح مقطع رو براش پیدا بکنید و همچنین در قسمت ب میگه که مقدار سیگمای ماکسیموم و تau ماکسیموم رو در طول تیر به دست بیارید و همینطور تنش عمودی ماکسیموم، سیگمای ماکسیموم عمودی رو توی محل اتصال فلنج به یا بال تیر به جان تیر به دست بیارید. خب برای اینکه اول سطح مقطع مناسب رو برای تیر پیدا بکنیم، دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو لازمه ترسیم کنیم. برای دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی لازمه که اول عکس العمل تکیهگاه ها رو پیدا بکنیم. خب چون 3 تا بار به صورت کاملا متقارن هم از لحاظ هندسی هم از لحاظ بارگذاری هست و به تیر وارد میشه، پس 3 تا 250 کیلو نیوتن داره به تیر وارد میشه و تقسیم میشه بین 2 تا تکیهگاه ها. پس میتونیم مقدار نیروی عکس العمل هر تکیهگاهی رو به دست بیاریم که میشه 375 مقدار مثلا FA و FE هست. پس مقدار نیروی اینجا 375 تا هست، سمت چپ هم 375 تا. خب بریم سراغ دیاگرام ها، دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی برای این تیر. خب اول بریم سراغ دیاگرام نیروی برشی. دیاگرام نیروی برشی رو اگر ترسیم بکنیم برای این تیر به چه شکلی هست؟ از سمت چپ به مقدار 375 تا میریم بالا، تغییراتی نداریم تا نقطه B. نقطه B به اندازه 250 تا میایم پایین، یعنی این نقطه میشه 125 و بعد به صورت افقی تا نقطه C دوباره 250 تا میایم پایین، یعنی میایم توی نقطه منهای 125 تایی و بعد تا نقطه D تغییراتی نداریم، نقطه D مجدد 250 تا میایم پایین، یعنی میشه منهای 375 و بعد تغییراتی نداریم تا نقطه E که 375 تا میریم بالا. خب حالا بریم دیاگرام گشتاور خمشی رو برای این تیر ترسیم کنیم. دیاگرام گشتاور، پس این دیاگرام V یا نیروی برشی. دیاگرام گشتاور خمشی، ابتدا سطح مقطع زیر دیاگرام نیروی برشی رو محاسبه بکنیم. سطح مقطع اول، این سطح مقطع اینجا مقدارش میشه 375 ضرب در 9 دهم. 375 ارتفاعش هست، 9 دهم هم عرضش. این مقدار رو اگر حساب بکنیم میشه 337 و نیم. پس اینجا 337 و نیم هست و سطح زیر قسمت دوم میشه 125 ضرب در 9 دهم. میتونیم این سطح رو هم حساب کنیم. 125 ضرب در 9 دهم میشه 112 و نیم. 112 و نیم. خب دیاگرام گشتاور خمشی رو اگر بخوایم ترسیم بکنیم، از اول نمودار به سمت بالا میریم، این نقطه میشود سطح زیر نمودار، یعنی 337 و نیم. بعد یه مقدار دیگه بهش اضافه میشه، میرسیم به نقطه 337 و نیم به اضافه 112 و نیم، یعنی میشه 450 و بعد به همون ترتیب به صورت متقارن دیاگرام رو به پایین حرکت میکنه تا به نقطه 0 برسه. پس ماکسیموم گشتاور توی تیر 450 نیوتن هست. خب 450 نیوتن متر، کیلو نیوتن متر هست. خب حالا میریم سراغ محاسبه پیدا کردن سطح مقطع مناسب برای این تیر. خب برای تیر میدونیم که ماکسیموم تنش توی نقطه C یا وسط تیر اتفاق میفته. پس از رابطه سیگما مساویه با MCI استفاده میکنم. خب برای این تیر میتونم نسبت I به C رو به راحتی به دست بیارم. نسبت I به C که نشون دهنده ویژگی سطح مقطع تیر هست میشه نسبت M به سیگما. مقدار M ماکسیموم رو داریم 450 ضرب در 10 به توان 3
تقسیم بر سیگما. سیگمای مجاز رو توی صورت سوال داده به ما 160 مگاپاسکال، پس تقسیم بر 160 ضرب در 10 به توان 6 و اینجوری میتونیم نسبت آیسیوم رو برای این تیر، آیسیوم مورد نیاز رو برای این تیر پیدا کنیم. مقدار آیسیوم مورد نیاز میشه 2 ممیز 812 2 ممیز 812 ضرب در 10 به توان منهای 3 بر حسب متر به توان 3. خب میتونیم این رو بر حسب میلیمتر هم بنویسیم، میشه 2812 و نیم ضرب در 10 به توان 3 میلیمتر به توان 3 با واحد میلیمتر به توان 3. خب ما سطح مقطعی رو برای این تیر باید انتخاب کنیم که حداقل 2812 و نیم ضرب در 10 به توان 3 مقدار آیسیومش باشه. خب میایم توی جدول استانداردها، مقدار آیسیوم همون مقدار S هست و در اصل خمش ما هم که حول محور X هست، پس میریم سراغ S X. خب مقدار 2812 رو بایستی مینیمم در نظر بگیریم برای سطح مقطع. خب 2812 اگر توی جدول نگاه بکنید نزدیکترین عددها بهش به شرطی که ازش بیشتر هم باشه، یه مقدار 3490 داریم، یه مقدار 4200 داریم، 3720 داریم، دیگه 3340 داریم. خب اینها سطح مقطع ها، اینها نسبت آیسیوم هایی هست که بزرگتر از 2812 هست و حالا بایستی سطح مقطع رو انتخاب کنیم که مساحتش کوچکترین باشه تا به صورت اقتصادی در نظرش بگیریم. خب اگر که این ردیف رو انتخاب کنیم سطح مقطعش رو داریم 16000، اگر که این ردیف رو انتخاب کنیم سطح مقطعش 19700 هست و اگر این ردیف رو انتخاب کنیم 19200 و اگر این رو انتخاب کنیم 20000. پس کوچکترین سطح مقطع همین عبارت هست. پس سطح مقطعی که انتخاب میکنیم W690 ضرب در 125 خواهد بود. پس سطح مقطع انتخابی ما میشود این ردیف. پس انتخاب میکنیم W690 ضرب در 125. این میشه پروفیل انتخابی برای ما که حداقل آیسیوم مجاز یا مورد نیاز برای تیر رو، برای اینکه تنش توی تیر خیلی زیاد نشه، برای من مشخص میکنیم. خب اطلاعات مربوط به این سطح مقطع رو توی ستونهای بعدی میبینید، سطح مقطعش D، BF، TF و بقیه که در طول مسئله ازش استفاده میکنیم. خب این قسمت الف مسئله. قسمت ب میگه که برید برای این سطح مقطع مقدار سیگمای M و تاو M رو محاسبه بکنید. خب سیگمای M برای این سطح مقطع چقدر میشه؟ سیگمای ماکس، سیگمای ماکس میشود یا سیگمای M میشه MC آیو. خب برای این سطح مقطع M ماکسیموم گشتاور رو داشتیم 450 کیلونیوتن متر بود، 450 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در C چقدر هست؟ خب توی شکل مشخصه، C میشه نصف D رو چقدر داریم؟ D رو داریم مقدارش رو 678، مقدار D 678 هست. خب پس من اینجا جایگذاری میکنم ضرب در 678 دوم مقدار D رو بایستی نصف بکنیم ضرب در 10 به توان 3. این میشه M ضرب در C تقسیم بر I. مومنت اینرسی رو I حول X بایستی در نظر بگیریم 1190. پس ضرب در 1190 واحدش هم 10 به توان 6 میلیمتر هست. پس ضرب در 10 به توان 6 چون بر حسب میلیمتره، ضرب در 10 به توان منهای 12 میکنم چون میلیمتر به توان 4 هست تا تبدیل بشه به متر به توان 4. مقدار سیگمای M رو اگر حساب بکنیم میشه 128 ممیز 2 دهم مگا پاسکال، 128 و 2 دهم مگا پاسکال. مقدار تاو رو بریم حساب کنیم، تاو ماکس خب توی جان تیر اتفاق میفته، مقدارش رو میتونیم به راحتی از رابطه نیرو به سطح مقطع پیدا کنیم. خب نیروی ماکس چقدر هست توی تیر؟ نیروی ماکس رو اگر توی صورت سوال ببینیم توی 307 مقدارش 375
کیلو نیوتن هست مقدار وی ماکس. پس اینجا میذارم 375 ضرب در 10 به توان 3 که تبدیل بشه به متر، تبدیل بشه به نیوتن، تقسیم بر مساحت. خب مساحت جان تیر چقدر هست؟ مساحت جان میشه تقریبا همون دی، یعنی 678 ضرب در تی دبلیو. تی دبلیو چقدر هست؟ تی دبلیو هم هست 11.7 میلیمتر. پس مقدار مساحت جان رو جایگذاری میکنم، میشه 678 ضرب در 11.7، 2 تا 10 به توان منهای 3 به خاطر اینکه تبدیل بشه به متر هم داریم، و مقدار تو ماکس میشه 47.3 مگا پاسکال. خب این هم مال مقدار سیگمای ماکس و تو ماکس که توی تیر اتفاق میفته. در ادامه صورت سوال میگه که سیگمای ماکسیموم رو، پرینسیپال استرس یا تنش نهایی بزرگ رو برای محل اتصال جان تیر به بال تیر هم به دست بیاریم. خب محل اتصال جان تیر به بال تیر بایستی تنش هاش رو به دست بیاریم. ابتدا میدونیم که سطح مقطع تیر به این شکل هست، به این شکل، و ما الان سیگمای ماکس رو این بالا پیدا کردیم، اون توش تنش رو الان برای این نقطه بایستی پیدا بکنیم. اسم این نقطه رو مثلا بذاریم آ. میتونیم سیگمای آ رو پیدا کنیم، اسم برای نقطه سی، نقطه سی اسم گذاری بکنیم که محل اتصال هست. پس میذارم برای پوینت سی، پوینت سی بریم سیگمای ماکس و تو ماکس رو برای این نقطه پیدا کنیم. خب میدونیم که ما الان سیگمای ماکس رو یه دفعه برای نقطه تاپ پیدا کردیم، نقطه بالا پیدا کردیم. این نقطه بالا سی چقدر بوده؟ بوده 678 دوم. پس برای محلی که توی فاصله 678 دومی هست ما مقدار رو پیدا کردیم. الان برای این نقطه میخوایم پیدا کنیم، پس فاصله نقطه سی رو تا تار خنثی بایستی پیدا بکنیم. این فاصله چقدر میشه؟ 678 دوم رو اگر حساب بکنیم مقدارش میشه 339. پس این مقدار میشه 339. نقطه سی رو اگر بخوایم محلش رو پیدا بکنیم میشه 339 منهای این ضخامت بال تیر. ضخامت بال تیر رو توی جدول ببینیم چقدر هست. ضخامت بال تیر رو با تی اف مشخص کرده. تی اف مقدارش هست 16.3 مقدار تی اف. پس بایستی برای پیدا کردن محل نقطه سی 339 رو منهای 16.3 بکنیم که میشه 322.7. خب میتونم حالا به راحتی سیگمای ام رو، سیگمای ماکس رو برای نقطه سی پیدا کنم. میذارم سیگمای سی رو قبلا سیگمای تاپ رو پیدا کردم. سیگمای تاپ چقدر بوده؟ 128.2 بوده. پس من میذارم سیگمای سی برابر با 128.2 ضرب در محل سی که هست 322.7 تقسیم بر محل ماکس که بوده 339 تقسیم بر 339. پس یه مقداری پایین تر رو در از 322 به 339 هم رو میتونیم تنشش رو پیدا بکنیم. این مقدار رو اگر حساب بکنیم، مقدار سیگمای نقطه سی رو، مقدار تنشش میشه 122 مگا پاسکال. در جریان باشید میشه از رابطه سیگما برابر با ام سی آیوم هم حساب کنیم. آی رو از جدول میذاریم، ام رو هم که تنش ماکس رو داریم و سی رو گشتوار ماکسیموم رو داریم. سی رو هم میتونیم همین فاصله 322.7 اون جایگذاری کنیم و به همین نتیجه برسیم، به نتیجه 122 مگا پاسکالی برسیم. خب این برای نقطه سی قسمت تنشش که تنش عمودیش که سیگما هست. اما قسمت تنش برشیش رو حساب کنیم برای نقطه سی. تو سی برابر با نیرو تو نقطه سی به مساحت جان تیر. خب تو نقطه سی نیرو چقدر هست؟ تو نقطه سی نیرو 125 هست. نقطه سی وسط تیره، پس میذاریم 125 نیوتن تقسیم بر مساحت جان. مساحت جان که تفاوتی نکرده، همون 678 ضرب در 11.7 ضرب در 10 به توان منهای 6 هم
قرار میدیم و مقدار تنش برشی رو به دست میاریم، میشه 15.76 مگا پاسکال. خب حالا توی نقطه C ما یه تنش برشی داریم و یه تنش عمودی داریم و چی رو میخوایم؟ سیگمای ماکسیموم رو برای نقطه C میخوایم. خب سیگمای ماکسیموم رو بخوام پیدا کنم، اول سیگمای اوریج رو پیدا میکنم. سیگمای اوریج میشه سیگمای X که هست 122. سیگمای Y رو نداریم، مقدار سیگمای Y 0 هست تقسیم بر 2 که میشه 61. در جریان باشیم. سیگمای اوریج میشه سیگمای X به اضافه سیگمای Y دوم که مقدارش شد 61 مگاپاسکال. و شعاع دایره مر رو اگر بخوایم پیدا بکنیم، میشه سیگمای X منهای سیگمای Y دوم به توان 2 منهای تau XY به توان 2. خب سیگمای Y که نداره این المان یا نقطه C، پس فقط سیگمای X رو داریم که میشه 122 دوم به توان 2 به اضافه تau XY رو هم مقدارش رو داریم 15.76 به توان 2. 15.76 به توان 2. خب این مقدار رو اگر حساب بکنیم میشه 63 مگا پاسکال. این هم شعاع دایره مر. خب حالا سیگمای ماکس رو میتونیم به راحتی حساب کنیم. سیگمای ماکس برابر با سیگمای اوریج به اضافه شعاع دایره مر. سیگمای اوریج چقدر هست؟ 61 مگا پاسکال. دایره مر شعاعش چقدر هست؟ 63 مگا پاسکال. پس سیگمای ماکسیموم ما میشه 124 مگا پاسکال. این سیگمای ماکس برای نقطه C هست. نقطه C که وسط تیر بوده، یعنی توی این محل سیگمای ماکس رو به دست آوردیم.